در ویدیوهای قبلی در مورد مکانیزم عملی سلول ریسپیریشن تنفس حجروی بحث کردیم. گفتیم که بحث مختصر داشتیم. گفتیم که اکسیدیشن و احتراق بیولوژیکی مواد عضوی که توسط اکسیژن مولکولی انجام میشه و در سایتوپلازم و میتوکندریا صورت میگیره. معمولا اون تنفس حجروی سلول ریسپیریشن میشه. گفت که وقتی موجودات زنده از محیط از انوایرمنت مواد را به دست میاره، مواد غذایی را یا خودش در داخل عضویت خود رو بیوسنتز و ترکیب میکنه. مواد عضوی، مواد انرژیزا در داخل موجودات زنده تجمع میکنه و موجود میباشه. بمانه که بر شکلی که باشه از محیط مواد را به شکل تغذیه نوتریشن جذب میکنه و یا هم در داخل عضویت در داخل خودش در داخل جسم خودش بیوسنتز و ترکیب میکنه. ولی دسترسی داره به موجودات، به مواد انرژیزا، به موادی که در داخلش انرژی نهفته است و انرژی موجود است. برای یک پروسه مخصوص نیاز است که اینمی انرژی را که در داخل بانچ‌های در داخل روابط کیمیایی نهفته است و اونجا ذخیره است باید آزاد شود و به دسترس فعالیت‌های حجره باید برسه و دسترسی پیدا کنه که این کار توسط تنفس حجروی یا سلولر ریسپیریشن انجام میشه. معمولا کلمه ریسپیریشن یا کلمه تنفس که در قسمت حیوانات از طرف مردم به تبادل گازهای تنفسی استفاده میشه. به این معنی وقتی که ما از محیط اکسیژن رو میگیریم یا هوا رو میگیریم و پس از سوشهای خود از جسم خود کربن دی اکساید را هوا رو بیرون میکشیم. این معمولا مردم به نام تنفس یاد میکنه که قسمت مکانیزم تنفس این یک قسمتی از پروسه گرفتن گاز ها است. بیونه که وقتی گاز ها را ما میگیریم، گاز های تنفسی را اکسیژن از بیرون میگیریم و کربن دی اکساید را است که داخل جسم ما جمع شده و توسط خون رسیده به شش ها رو بیرون به محیط میتیم، به اتمسفر میتیم و در شش های تبادل صورت میگیره. از بینی شروع میشه، از دهان بینی و در شش ها که عملاً با خون تبادل گاز های تنفسی صورت میگیره. این به نام تبادل گاز های تنفسی یاد میشه، نه به نام تنفس. این وقتی که ما با مکانیزم تنفس دقیق شویم متوجه شویم این تبادل گازهای تنفسی است که تبادل گازهای تنفسی در دو قسمت انجام میشه. یک حتی در سه قسمت میشه که انجام شه. یک تبادل گازهای تنفسی در دهان و بینی است که با جسم ما و محیط این کار صورت میگیره. بیمونه که از محیط گازهای تنفسی رو میگیریم و باز گازهای تنفسی دیگر این اکسیژن رو میگیریم، کربن دی اکساید رو به محیط میتیم. پس او انتقال میکنه به شش ها بالویلی. در شش ها که از باز با خون تبادل گازهای تنفسی انجام میشه. بیمونه که با خون اکسیژن گرفته میشه توسط خون و کربن دی اکساید که از بیرون میشه. بعد انی که قدم دوم یا استپ دوم است. در استپ سوم این تبادل گازهای تنفسی در حجرات و انساج صورت میگیره. بیونه که از خون اکسیژن به حجرات و انساج میرسه و از حجرات و انساج کربن دی اکساید پس به خون میرسه. این مرحله سومیش است. مرحله تنفس حجروی یا سلول ریسپیریشن مرحله اصلی که در اونجا در قسمت از مواد غذایی توسط همی اکسیژنی که گرفته شده که این استفاده میشه در سلول ریسپیریشن تنفس حجروی که در اونجا از مواد غذایی انرژی آزاد میشه. او کار در داخل حجرات صورت میگیره. تمام انزایم هایی که در تنفس حجروی از او کار گرفته میشه یعنی به پروسه کاتالیستی از او به کاتالیز از ذرات است و نیاز است در داخل حجرات وجود داره. یعنی بیرون حجرات موجود نیست، در داخل حجرات است. در حجرات هم در داخل سایتوپلازمیک ماتریکس یا در قسمت سایتوسول و در داخل میتوکندریا است که اکثریت انزیم های تمام انزیم هایش که است در ماتریکس میتوکندریا است و انزیم که به نام ساکسینید دیهیدروژیناز یاد میشه او در ممبران داخلی میتوکندریا وجود داره که در داخل حجره است. یعنی تمام زمینه سازی انجام پروسه سلولر ریسپیریشن یا تنفس حجروی در داخل حجره وقوع پیوسته و واقع شده. یعنی تمام زمینه سازیش در داخل حجرات صورت گرفته. یعنی بیرون از حجره در مسافات بین حجروی یا در انترسلولر سپیس نمیشه که تنفس حجروی یا سلولر ریسپیریشن انجام شود. معمولا ما در قسمت مکانیزم قبلا هم گفتیم که عملیه تنفس حجروی دارای 3 مرحله است یا دارای 4 مرحله است. اگر دارای 3 مرحله رو بگوییم میگیم که گلایکولیزیس است، کریبس سایکل است و سیستم زنجیره انتقالی الکترون هاست. و اگر بگوییم که از 4 استپ ساخته شده میگیم که گلایکولیزیس، اکسیدیتیو دیکاربوکسیلیشن است یعنی بیرون شدن کربن دی اکساید از پیرویک اسید
دیگهش که سکرایب سایکل است و سیستم انتقالی الکترون ها یا زنجیر انتقالی است که سه 4 استپ یا 3 استپ است. ما دی ویدیو میخوایم یا دی پارت ویدیو که میخوایم که در مورد گلایکولایزیس و طرز انجام تعاملات در داخل از بحث کنیم. خود کلمه گلایکولایزیس که از دو کلمه یونانی، از دو واژه یونانی مشتق شده و گرفته شده که گلایکوز به معنای قند است و لایزیس به معنای تجزیه است یا تجزیه شدن است. یعنی معنای از این است که عملیه گلایکولایزیس یا پروسه گلایکولایزیس که در این ویدیو روش بحث میشه عملیه است یا پروسه است که در قند یا گلوکوز که است تجزیه میشه. معمولا گلوکوز گفتیم که وارد عملیه گلایکولایزیس میشه و تجزیه میشه و گلوکوز گفتیم که یک قند 6 کربنی است با 2 کربنی توسط یا یک مولکول گلوکوز با 2 مولکول قند 3 کربنی تجزیه میشه. این عملیه یعنی تجزیه گلوکوز یا گلایکولایزیس که است در صورت نبود اکسیژن، یعنی در حالت غیر اکسیژنی یا نان اکسیژنی کاندیشن هم صورت گرفته می‌دارد. به این معنی که برای انجام عملیه گلایکولایزیس به اکسیژن ضرورت نیست، میشه که بدون اکسیژن هم صورت بگیره و در صورت موجودیت اکسیژن هم صورت بگیره. عملیه گلایکولایزیس در سایتوسول در قسمت سایتوپلازمیک ماتریکس حجرات که در جوی قبلی روش بحث شده این انجام میشه. سبستیت عمومی تنفسی یعنی یک مولکول گلوکوز که قند هگزوز است، قند 6 کربنی است، به 2 مولکول پیرویک اسید یا پیروید که یک تریوز است یعنی یک مرکب 3 کربنی است تجزیه میشه. یعنی گلوکوز اینجا میبینیم به شکل نقطه نقطه که شده رسم شده. این نمایندگی از کربن میکنه ار نقطه که است نمایندگی از کربن میکنه به معنی که قند هگزوز است یا 6 کربنی است، دارای 6 کربن است و این به 2 مولکول پیرویک اسید که دویش که 3 کربنی است به تجزیه میشه و تبدیل میشه. عملیه خود گلایکولیز که در خود روند گلایکولایزیس یا در صورت در تای گلایکولایز که گلوکوز به پیرویک اسید تبدیل میشه و برای ازی به انزیم های ویژه و مخصوص ضرورت است که تمام از انزیم ها که در سایتوسول یا در سایتوپلازمیک ماتریکس موجود است و معمولا بعد از ده تعامل انزیمی گلوکوز در سایتوسول به پیرویک اسید تجزیه میشه. یک مولکول گلوکوز پس از ده تعامل انزیمی به 2 مولکول پیرویک اسید تبدیل میشه. در اینجا تمام تعاملات که شمار گذاری شده که تعامل اولش است، دوم است، سوم است، چهارم، پنجم است، ششم است، هفتم است، تعامل هشتم است، نهم است و دهم است. یعنی هر دائمی تعامل که است توسط انزیم ها انجام میشه. تمامی تعاملات که ده تعامل است در سایتوسول یا سایتوپلازمیک ماتریکس در قسمت مایع سایتوپلازم انجام میشه و صورت میگیره در حجرات و در نتیجه از این تعامل که است گلوکوز که قند 6 کربنی است یک هگزوز است به 2 مولکول 3 کربنی که به نام پیرویک اسید یا پیرویت هد میشه این تبدیل میشه. 2 مولکول پیرویک اسید تولید میکنه یا در نتیجهش 2 مولکول پیرویک اسید تبدیل میشه تولید میشه از یک مولکول گلوکوز یا قند هگزوز این کار صورت میگیره. عموما تمام تعاملات مرحله گلایکولایزیس به 2 استپ یا به 2 مرحله بزرگ تقسیم میشه که مرحله اولش به نام 2 مرحله که است انزیمی است به انزیم ها ضرورت داره. مرحله اولش به نام پریپریتوری پاز یا مرحله آمادگی میشه و همچنین به نام انرژی اینوستمنت یا به نام ای که خود معمولا معنای اینوستمنت که از سرمایه گذاری است به معنی که انرژی در اینجا مصرف میشه، بالای انرژی سرمایه گذاری میشه. در اینجا انرژی که از مصرف میشه و در مرحله بعدی که از انرژی به دست میاد و انرژی گرفته میشه و به نام پریپریتوری پاز هم از خاطر زیاد میشه که در اینجا آمادگی گرفته میشه برای به دست آمدن انرژی. 5 تعامل اولی که است این مربوط مرحله پریپریتوری پاز یا مرحله اول میشه که در نتیجه از در تای 5 تعامل انزیماتیک 2 مولکول ATP مصرف میرسه و گلوکوز به G3P یعنی گلایسرالدهاید 3 فاسفیت به 2 مولکول گلایسرالدهاید 3 فاسفیت تبدیل میشه و در جریان 5 تعامل بعدی که در مرحله دوم یا در مرحله انرژی هارویست که به نام پی پاز میشه در او باز روش کار میشه یا در 5 تعامل بعدی در جریان مرحله دوم که به نام مرحله محصول یا مرحله پرداخت
یا پی اپ فاز یاد میشه و همچنین به نام انرژی هارویست یا به نام بازآوردن مرحله بازآوردن انرژی یاد میشه. در اونجا بالای می G3P یا گلیسرالدهید 3 فاسفیت کار میشه و 2 مولکول گلیسرالدهید 3 فاسفیت که در نتیجه تجزیه 1 مولکول گلوکوز به دست آمده. در انتهای 5 تعامل انزیمی به 2 مولکول پیرویک اسید یا پیرویت تبدیل میشه و میسازه و در پالوی ازی که پیرویک اسید را تولید میکنه. در این مرحله یعنی در مرحله دوم 2 مولکول NAD یا نیکوتین اماید ادینین داینیکلوتاید یکی از سیرجا میشه و هیدروژن میگیره یعنی تبدیل به NADH میشه و در پالوی ازی 4 مولکول ATP هم تولید میشه یعنی عمله فسفوریلیشن ATP هم صورت میگیره. 4 مولکول ATP هم تولید میکنه. معمولا در مرحله انرژی هارویست یا مرحله دوم این کار میشه. یعنی خود عملیه گلایکولایزیس دارای 2 مرحله است. باز رو تکرار میکنیم. یک مرحلهش به نام پریپریتوری فاز یاد میشه. مرحله دومش به نام پی اپ فاز یاد میشه. مرحله پریپریتوری فاز یا انرژی اینوستمنت فاز مرحله است که در اونجا انرژی مصرف میشه، روی انرژی سرمایه گذاری میشه و گلوکوز را ماده بی میسازه که در انرژی هارویست از او انرژی استخراج شود. یک اندازه انرژی استخراج شود و یک اندازه خود مولکول گلوکوز ترکیباتش باندهای کیمیایی شکسته شود و از حالت پیچیده یک اندازه به حالت ساده تر تبدیل شود که مرحله 5 تعامل اول به نام انرژی اینوستمنت فاز یاد میشن، به نام پریپریتوری فاز یاد میشن. 5 تعامل دومی که از تعامل ششم تا تعامل دهم به نام پی اپ فاز یاد میشه. این مرحله محصول، مرحله استحصال یا همچنین به نام انرژی هارویست یا هارویست مرحله بازآوردن انرژی یاد میشه که 5 تعامل است که در اونجا گلیسرالدهید 3 فاسفیت که 2 مولکول است 3 کربن است تبدیل به پیرویک اسید پیرویت میشه. 2 مولکول پیرویک اسید پیرویت را به دست میاره و تولید میکنه. اول بیم مرحله آمادگی یا پی اپ فاز یا انرژی اینوستمنت فاز بیم. در اینجا تعاملات مختلف است که 5 تعامل است مجموعاً توسط انزیم ها انجام میشه. اول میم به تعامل اولش به تعامل شماره اولش که در اینجا گروپ فاسفیت ترانسفر میشه، انتقال میشه از ATP به گلوکوز، یعنی از ATP به گلوکوز ترانسدکشن ترانسپیریشن یا ترانسفر میشه، انتقال میشه به گلوکوز. یعنی از ATP یک مولکول فاسفیت به گلوکوز انتقال میشه که فعلا مولکول گلوکوز که بدون هیچ گروپ فاسفیت است، ولی پس از اینکه تعامل اول گلایکولایزیس بالایش انجام شد یک گروپ فاسفیت هم با خود میگیره، از خاطر نامش هم تغییر میکنه. خود اینجا که یک مولکول گلوکوز یا مولکول گلوکوز که در موجودات و تاثیر کاتالیستی انزیم هگزوکیناز که انزیم مخصوص است دی تعامل رول داره و نقش داره. با دخالت انزیم هگزوکیناز با ATP تعامل میکنه، یعنی گلوکوز با ATP تعامل میکنه. وقتی که با ATP تعامل میکنه در نتیجه تعامل که از گلوکوز 6 فاسفیت تشکیل میشه که در اینجا شکلش هست، یعنی گلوکوز است و نمو گلوکوز است و نمو هگزوز است دارای 6 کربن است، ولی بالای کربن ششم است که از یک گروپ فاسفیت وصل شده. این گروپ فاسفیت که از کجا آمده؟ ای از ATP آمده. ATP تبدیل به شده به ADP، یعنی ATP به ADP تبدیل میشه. یک فاسفیت خود را با انرژی میتبه گلوکوز، یعنی گلوکوز انرژی بیشتر پیدا میکنه، فعال میشه، همچنین دارای یک گروپ فاسفیت هم میشه که برای انجام این تعامل برای ایون مگنیزیم هم نیاز است و نیاز برش وجود داره. بمونه که ایون مگنیزیم هم باید باشه. در پالوزی انزیم هگزوکیناز هم باید باشه تا که مولکول گلوکوز در تعامل اول گلایکولایزیس با ATP تعامل کنه، انرژی زوره و در پالوزی یک گروپ فاسفیت زوره با خود بگیره. فعلا گلوکوز با گلوکوز 6 فاسفیت یا به نام گلوکوز 6 فاسفیت یاد میشه و دارای انرژی زیاد است، به شکل فعال است، شکل فعال گلوکوز است و یک تعامل رجعی است. بیمانه که میشه که در شرایط بالعکس پس به گلوکوز هم تبدیل شود. این انرژی خود را پس بده، انرژی اضافی خود را پس بده به ATP شود، فاسفیت خود را بده به ADP و پس تبدیل شود به گلوکوز ساده یا گلوکوز غیر فعال که مرحله اول بود. پس مرحله دوم شروع میشه که به نام ری ارنجمنت یا مرحله ری ارنجمنت یا ترتیب شدن تنظیم شدن دوباره یاد میشه که یه حالت فعال شدن بیشتر گلوکوز است. در قسمت گلوکوز
6 فاسفیت، یعنی در تعامل دوم یا در تعامل شماره دوم که از عملیه ایزومریزیشن گلوکوز 6 فاسفیت صورت میگیره، یعنی عملیه ایزومریزیشن صورت میگیره. ایزومری گلوکوز به وجود می نتیجه تعامل که واسطه انزیم فاسفو گلوکو ایزومرایز یا فاسفو هگزو ایزومراز، یعنی این انزیم است داره دو نام است. یک نامش که است به نام فاسفو گلوکو ایزومراز یاد میشه، نام دومش که است فاسفو هگزو ایزومراز یاد میشه. توسط انزیم بدون موجودیت آیون مگنیزیم این کار انجام میشه، تعامل انجام میشه و گلوکوز 6 فاسفیت به فرکتوز 6 فاسفیت تبدیل میشه. یعنی فرکتوز 6 فاسفیت را تولید میکنه. در اینجا که است در این قدم که است ATP هم تولید نمیشه، ولی گلوکوز 6 فاسفیت که در تعامل اولی با ATP تعامل کرده بود انرژی بیشتر به خود گرفته بود، توسط فعال شده بود. همچنین یک گروپ فاسفیت در کربن ششم خود نصب کرده بود، گرفته بود به فرکتوز 6 فاسفیت، یعنی ایزومریزیشن میشه به فرکتوز 6 فاسفیت تبدیل میشه و تغییر میکنه. فرکتوز 6 فاسفیت در متابولیسم نباتی بسیار مرکب مهم است، مرکب فعال است، به شکل فعال قند است که گلوکوز فرکتوز 6 فاسفیت میشه که به مواد مختلف چیز شو تبدیل شو، یعنی گلوکوز 6 فاسفیت خود گلوکوز 6 فاسفیت یا فرکتوز 6 فاسفیت میشه که زیر تعاملات مختلف به مثلا از گلوکوز 6 فاسفیت میشه که سلوز ساخته شده، یعنی در ساختمان سلوز از این کار گرفته میشه. در پالوی از این میشه که از گلوکوز 6 فاسفیت به طریقه پنتوز فاسفیت پتوی طریقه پنتوز فاسفیت نیوکلیوتاید ها ساخته شده که نیوکلیوتاید ها باز میشه که نیوکلیک اسید هسته‌ای ساخته شده. همچنین در ATP در ساختمان ATP EDP NAD NADP و این ساختمان ها که هستی در ساختمان سایتوکینین ها که یک نوع هورمون های نباتی است از استفاده میشه. از خود می گلوکوز 6 فاسفیت یعنی به طریقه پنتوز فاسفیت از کار گرفته میشه. همچنین این میشه که تبدیل شده می گلوکوز 6 فاسفیت به دای هیدروکسی استون فاسفیت که دای هیدروکسی استون فاسفیت باز با گلیسیروفاسفیت میشه که تبدیل شده گلیسیروفاسفیت به طریقه بیوشیمیک میشه که شحمیات را به وجود بیاره، یعنی شحمیات را یا مواد مرتبط به شحم و همچنین اسیدهای شحمی را پیت اسید را میشه که به وجود بیاره. همچنین گلیسیر الدهاید فاسفیت میشه که در داخل عضویات نباتی یعنی گلوکوز 6 فاسفیت میشه که به گلیسیر الدهاید 3 فاسفیت که بعدا اینجا روش بحث میکنیم این تبدیل شده که از باز امینو اسیدهای مختلف میشه که به دست بیمونه که گلیسیر الدهاید 3 فاسفیت که از گلوکوز 6 فاسفیت که در اینجا دایی تعامل ما دیدیم که تولید شده بود از او فاسفوینول فارویک یا فاسفوینول فارویک اسید تبدیل میشه و تبدیل میشه که تبدیل شده به شیکمیک اسید که یک نوع تیزاب است. از او تریپتوفان تایروزین و پینایل الانین که امینو اسید هست به دست بیه که از او باز در ترکیب الکالوید ها استفاده میشه. در پالوی از می تریپتوفان و تایروزین و پینایل الانین در ترکیب پلانوید ها که متابولیت های دومی در نباتات از او میشه که استفاده شد. از این تریپتوفان و تایروزین و پینایل الانین میشه که در پروتین ها در ساختمان پروتین ها استفاده شد. و تو میشه که خود این فاسفوینول پارویک اسید تبدیل میشه به پارویک اسید یا پارویت پس به استایل کوانزیمی و میره به صدر که انرژی از او استحصال شد به TCA سایکل یا به کریب سایکل که همینجا در می ویدیو بعدی روش بحث میشه. این از خاطر از گفتم که گلوکوز 6 فاسفیت یک مرکب بسیار مهم و بسیار عمده است در عضویات نباتی که پال شدن ATP از تعامل گلوکوز با ATP حاصل میشه و میشه که توسط بیوشیمی نباتات در قسمت های مختلف نباتات از استفاده شده مواد مختلف تولید کنه. بیمونه که هم در پروسه ساختمانی و ساختاری از استفاده میشه هم در پروسه تولید انرژی از استفاده میشه. مثلا وقتی که در ترکیب ADP استفاده میشه، در ترکیب نیکوتین اماید درین داینیوکلیوتاید استفاده میشه، نیکلیوتاید ها را به وجود میاره یا شحمیات را به وجود میاره یا پروتین ها را به وجود میاره. در اون صورت گفته میتونیم که در پروسه ساختاری از استفاده میشه. مگر از خاطر محصول انرژی استفاده شو استحصال انرژی استفاده شو که در این ویدیو روش بحث میشه
باز میگیم که در تولید انرژی یا در به دست آوردن انرژی در فراهمسازی انرژی برای حجره از این استفاده شده و بر کار رفته است. و در تعامل دوم گفتیم که گلوکوز 6 فاسفیت تبدیل شد به فرکتوز 6 فاسفیت. فرکتوز 6 فاسفیت هم مرکب 6 کربن است که در کربن ششمش گروپ فاسفیت موجود است و گروپ فاسفیت وجود داره. بعدا در قدم سوم یعنی مرکب دوم وجود آمد فرکتوز 6 فاسفیت در تعامل شماره سوم که است یا در تعامل شماره سوم گلیکولایزیس در اینجا که است اینجا نوشته کرده که second phosphate transfer from ATP یعنی یک ATP دیگه هم که است اینجا مصرف میشه یک فاسفیت دیگه هم توسط فرکتوز 6 فاسفیت که فعلا بالای کربن ششمش یک فاسفیت یک گروپ فاسفیت وصل است یک فاسفیت دیگر هم میگیره که بالای کربن اولش وصل میشه یعنی فرکتوز که است دارای دو گروپ فاسفیت است یعنی دو گروپ فاسفیت به خود میگیره. این در تعامل سوم گلایکولایزیس در سایتوسول حجرات یا سایتوپلازمیک ماتریکس حجرات این صورت میگیره. بمونه که در این تعامل که است فرکتوز 6 فاسفیت در صورت موجودیت انزیم فاسفوپروکتوکیناز و ایون مگنیزیم یعنی اینجا بریزی تعامل شماره سوم که فرکتوز 6 فاسفیت تبدیل میشه به فرکتوز 6 بیس فاسفیت یعنی دو گروپ فاسفیت با خود میگیره. برای انزیم فاسفوپروکتوکیناز نیاز است و ضرورت است و همچنان در پالیزی با ایون مگنیزیم نیاز است که دو صورت که انزیم فاسفوپروکتوکیناز و ایون مگنیزیم باشه فرکتوز 6 فاسفیت با یک مولکول ATP تعامل میکنه مثل که گلوکوز در قدم اول امرایش تعامل کرده بود امرای ATP تعامل میکنه انرژی ATP را میگیره و یک گروپ فاسفیت از رو میگیره. در کربن ششمش تر قبل از قبل فاسفیت بود در کربن اولش فاسفیت نصب میشه به ترتیب از این فرکتوز 6 بیس فاسفیت وجود میاد. بیس فاسفیت میمونه که دو گروپ فاسفیت داره 6 میمونه که در فرکتوز است و 6 میمونه که در کربن اولش و ششمش بیس فاسفیت دو گروپ فاسفیت وجود داره. در کربن اولش هم فاسفیت وجود داره در کربن دومش هم فاسفیت وجود داره از خاطر برش فرکتوز 6 بیس فاسفیت میگه و این تعامل نیازمند فعالیت کاتالیستی انزیم فاسفوپروکتوکیناز و همچنان ایون مگنیزیم است. خیلی تعامل سوم بود که انجام شد. تعامل چهارم به تعقیب ازی انجام میشه. در اینجا که خود این مواد که از گلوکوز پایین تا پیرویک اسید یعنی پیرویک اسید و گلوکوز نه مواد بین‌البینی از یک است به نام اینترمدیت های میشه یعنی مواد بین‌البینی میشه که از گلوکوز به دست میاد و تا پیرویک اسید میرسه. اینجا مرکب فرکتوز 6 بیس فاسفیت یک مرکب بین‌البینی است که 6 کربن است دارای دو گروپ فاسفیت است. این تجزیه میشه به دو مولکول مختلف سی کربونی است و هم اینترمدیت هستند یعنی مواد بین‌البینی است ولی تجزیه انشقاق اینجا صورت میگیره تجزیه میشه به دو گروپ دیگه. اینجا میفهمیم میره که فرکتوز 6 کربونی است وقتی که 6 تقسیم به 2 کنیم 3 میرسه. دو مرکب نو که وجود میاره معنیش است که او 3 کربن هستند و اینجا میبینیم که دارای دو گروپ فاسفیت است. فرکتوز 6 بیس فاسفیت دارای دو گروپ فاسفیت است. طبعا وقتی که به دو بخش تقسیم میشه سه کربنش با یک گروپ فاسفیت به یک طرف میره سه کربنش با یک گروپ فاسفیت به دیگه طرف میره این دو مرکب نو را وجود میاره. این در تعامل شماره چهارم مرکب فرکتوز 6 بیس فاسفیت بسبب تاثیر کاتالیتیک و کاتالیستی انزیم الدولاز یا پرکتوالدولاز که یک انزیم است به نام الدولاز یا پرکتوالدولاز یاد میشه انشقاق میکنه کلیویج انشقاق صورت میگیره و دو مولکول تریوزیره یا سه کربن را به نام های G3P یا گلیسرالدهاید 3 فاسفیت و دومش به نام دای هیدروکسیستون فاسفیت را تشکیل میکنه. ببینید که یک مرکب سه کربن را که یک گروپ فاسفیت داره به نام دای هیدروکسیستون فاسفیت تولید میکنه و مرکب دوم را به نام PGAL به نام فاسفو گلیسرالدهاید تولید میکنه که سه کربن است خاطر به نام سه فاسفو به نام G3P یا گلیسرالدهاید 3 فاسفیت هم یاد میشه این را تولید میکنه که در تعامل شماره چهارم این کار صورت میگیره. در تعامل شماره پنجم که یک مولکول G3P به حال خود باقی میمانه یعنی
پاسپو گلیسرالدهاید یا که به نام G3P یا گلیسرالدهاید سه فاسفیت هم یاد میشه. این به حال خود باقی میمانه، ولی دای هیدروکسیستون فاسفیت که اسی مولکول که است در تعامل مرحله چهارم که تولید شده در نتیجه انشقاق به G3P تبدیل میشه، یعنی در تعامل مرحله پنجم به G3P تبدیل میشه در نتیجه ایزومریزیشن این کار صورت میگیره. از حالت دای هیدروکسیستون فاسفیت تبدیل میشه به گلیسرالدهاید سه فاسفیت که تعامل برای تحقق خود برای انجام خود به انزیم تریوز فاسفیت ایزومیراز ضرورت داره و نیاز داره. بعد تکمیل و اجرا شدن 5 تعامل فوق، یعنی 5 تعامل انجام شد، مرحله آمادگی مرحله پریپریتوری پاس که اسی تکمیل میشه. مرحله دوم که به نام مرحله محصول یا مرحله پرداخت مرحله پی اپ پاس یاد میشه. داره 5 تعامل است، تعامل شماره ششم گرفته تا شماره دهم ای انجام میشه که مرحله به نام انرژی هارویست هم یاد میشه. در محصولی مرحله چی بود؟ محصول از این مرحله که برای گلوکوز تطبیق شد 5 تعامل بود. در این 5 تعامل انزیم های مختلف سهم گرفت. گلوکوز تبدیل شد به یک مولکول گلوکوز تبدیل شد به 2 مولکول فاسفوگلیسرالدهاید یا گلیسرالدهاید سه فاسفیت که دویش نام های مترادف است به 2 مولکول که مولکول های سه کربناس تبدیل شدند. وقت در ترکیب گلوکوز گروپ فاسفیت نبود، فعلا هر دوی مولکول های فاسفوگلیسرالدهاید یا گلیسرالدهاید سه فاسفیت دارای 3 کربن و گروپ فاسفیت است، یکی گروپ فاسفیت داره. این به شکل فعال است، فعلا انرژی بیشتر گرفته و 2 مولکول ATP که است در مرحله که است مصرف شده، از خاطر به نام انرژی اینوستمنت فاز یا مرحله مصرف انرژی، مرحله سرمایه گذاری بالای انرژی یاد میشه. بیمونه که وقتی که میخوایم که از گلوکوز انرژی بیشتر استحصال کنیم در قدم اول بالایش 2 ATP مصرف میشه و مرحله دوم شروع میشه، انرژی هارویست فاز که از تعامل ششم گلایکولیزیس شروع میشه. در تعامل شماره ششم که تعامل اول مرحله پرداخت مرحله دوم است، 2 مولکول گلیسرالدهاید سه فاسفیت یا فاسفوگلیسرالدهاید 2 مولکول از که است فاسفوریلیت و اکسیدایز میشه، عمل فاسفوریلیشن بالایش تطبیق میشه و اکسیدیشن، این عمل های فاسفوریلیشن اکسیدیشن صورت میگیره که در نتیجه از 2 مولکول یک سه بیس فاسفوگلیسیریت یا BPG تولید میشه که این تعامل هم برای فعالیت انزیم به نام تریوز فاسفیت دی هیدروژناز ضرورت داره. این عمل اکسیدیشن و فاسفوریلیشن دی مرحله صورت میگیره و دی مرحله که است برای انزیم های مخصوص که به نام تریوز فاسفیت دی هیدروژناز یاد میشه صورت میگیره و انجام میشه. گروپ فاسفیت دیگر هم میگیره، یعنی قبل از این دارای 3 کربن یک گروپ فاسفیت بود در 2 مولکول و فعلا پس از انجام تعامل ششم باید هر دو دارای 3 کربن و 2 گروپ فاسفیت باشه، انرژی بیشتر میگیره و در پالوی ازی NADH را هم تولید میکنه. بیمونه که ازی در تعامل ششم که است NADH را هم تولید میکنه و در پالوی ازی که NADH تولید میکنه نیازمند موجودات انزیم تریوز فاسفیت دی هیدروژناز هستند. یعنی در این مرحله ارجاع NAD نیکوتین اماید ادینین دای نیوکلیوتاید صورت میگیره، ریدکشن میشه، در جای ازی 2 مولکول NADH تولید میشه که یکی از تولیدات عملیه گلایکولیز باشه. همچنین در این مرحله 2 مولکول فاسفیت غیر عضوی هم مصرف میشه، فاسفیت غیر عضوی 2 مولکول فاسفیت غیر عضوی مصرف میشه و در پالوی ازی هیدروژن آزاد میشه از این مولکول ها و توسط NAD که انتقال دهنده هیدروژن است این گرفته میشه. بیمونه که از هر مولکول فاسفوگلیسرالدهاید یک هیدروژن آزاد میشه توسط NAD گرفته میشه که مجموعاً 2 NADH تولید میشه و توسط هر مولکول 3 کربن از یک گروپ فاسفیت دیگه هم گرفته میشه، فاسفیت غیر عضوی که هر مولکول از حالی به نام یک دری بیس فاسفوگلیسریت یاد میشه. یعنی در کربن اول و سومش که است گروپ فاسفیت موجود است. در مرحله هفتم یا در تعامل شماره هفتم که است که در اینجا سبستریت لیول فاسفوریلیشن
صورت میگیره، یعنی ATP حاصل میشه یا ATP تولید میشه. در این مرحله که است که تعامل دوم مرحله پرداخت محسوب میشه. دو مولکول یک C20 فسفوگلیسرید به سبب فعالیت انزیم مخصوص به نام فسفوگلیسرید کیناز یا فسفوگلیسرول یا گلیسیروکیناز به دو مولکول ADP تعامل میکنه. این عملیه فسفوریلیشن ADP صورت میگیره که در نتیجه از دو مولکول ATP حاصل میشه. دو مولکول ATP نو اینجا حاصل میشه. در مرحله اول دو ATP تولید مصرف شده و در اینجا دو ATP حاصل میشه. یعنی عملیه فسفوریلیشن ADP انجام میشه. ATP مسئول عملیه گلایکولیزیس است. در پهلوی تولید دو مولکول ADP دو مولکول C فسفوگلیسرید هم صورت میگیره که برای موجودیت ایون مگنیزیم هم اینجا ضرورت است. یعنی ایون مگنیزیم هم باید باشه و انزیم مخصوص به نام فسفوگلیسرید کیناز هم باید باشه تا که یک C20 فسفوگلیسرید از هر مولکول یک C20 فسفوگلیسرید یک ATP تولید شو، یک ATP را تولید کنه و یعنی بمونه که یک فسفید خود را بمرای انرژی به ADP میده، پس تبدیل میشه به حالت یک فسفیدی. یعنی هر مولکول به C فسفوگلیسرید تبدیل میشه. بمونه که در کربن سومش گروه فسفید وجود داره. در تعامل شماره ششم، یعنی پس از تعامل شماره ششم هر 20 فسفوگلیسرید که بود هر مولکول سی کربن دارای دو گروه فسفید بود، دارای انرژی بیشتر بود که انرژی خود را با یک گروه فسفید به ATP میده. هر دویش یک مولکول ATP را تولید میکنه و یک فسفید خود را از دست میده با یک اندازه انرژی. بعدا در مرحله هشتم که باز به نام ریارنجمنت یا مرحله ترتیب شدن دوباره یا تنظیم شدن یا ترتیب شدن دوباره بشه. در تعامل شماره هشتم در این قسمت در اینجا باز برای انزیم مخصوص نیاز است که به نام فسفوگلیسیروموتاز زیاد میشه و در این شماره هشتم در تعامل سوم مرحله پرداخت زیاد میشه. این به اثر فعالیت انزیم فسفوگلیسیروموتاز محلی گروپ فسفید در مولکول های C فسفوگلیسرید تغییر میکنه. یعنی در داخل باز مو C کربن است و یک گروپ فسفید است در مولکول در این قسمت، ولی در اینجا کس فقط محل اتصال گروپ فسفید بالای اینمی مولکول C کربن این تغییر میکنه. یعنی از کربن سوم با کربن دوم تبدیل میشه و دو مولکول دو فسفوگلیسرید تبدیل میشه. بمونه وقتی C فسفوگلیسرید بود هر دویش دارای C کربن بود و دارای یک گروپ فسفید در قسمت کربن سوم بود، ولی فعلا هم امو C کربن است. مرکبات هر دو مولکول که است مرکب C کربن است، ولی محل اتصال یا محل وصل شدن گروپ فسفید که تغییر میکنه از کربن سوم به کربن دوم. که مرحله با می تغییرات که تکمیل میشه خلاص میشه. مرحله نهم که به نام مرحله دیهایدریشن است که ریمول آف واتر، بیرون شدن آب صورت میگیره. در مرحله نهم که تعامل شماره چهارم مرحله پرداخت مرحله انرژی هارویست میشه. انزیم اینولاز عمل کاتالیستی خود را در مرحله انجام میکنه. میته که در نتیجه از هر مولکول دو فسفوگلیسرید یک مولکول آب را، یعنی یک مولکول آب را H2O را خارج میکنه. یعنی به ترتیب دو مولکول آب تولید میشه. یعنی عملیه دیهایدریشن دو فسفوگلیسرید صورت میگیره که بعد از صورت گرفتن عملیه دیهایدریشن دو مولکول PEP یا فسفوئینول پیرویت یا PEP تولید میشه. یعنی یک مولکول آب از هر دو مولکول بیرون میشه، از وقت به نام مرحله دیهایدریشن یاد میشه. انزیم اینولاز در اینجا عمل کاتالیستی خود را انجام میده و فسفوئینول پیرویت یا دو مولکول فسفوئینول پیرویت یا PEP را تولید میکنه. بعد از این مرحله اخیری گلایکولیسیس صورت میگیره که تعامل شماره دهم است. صورت میگیره یا انجام میشه. یعنی به تعامل شماره دهم چیزی که داخل میشه به نام فسفوئینول پیرویت یاد میشه یا به نام PEP یاد میشه. این داخل میشه که در اینجا باز سابستریت لیول فسفوریلیشن صورت میگیره. ATP تولید میشه و دو مولکول ATP
تولید میشه از یک مولکول پس پی ای پی، یک مولکول ای تی پی و از مولکول دومی پی ای پی یک مولکول ای تی پی تولید میشه و پس از اینکه ای تی پی تولید کنه پس بینول پیرویت تبدیل میشه به پیرویک اسید یا به پیرویت که سه کربن است به دو مولکول تولید میشه. اینجا ای تی پی تولید میشه در هر دو یعنی از هر دو پی ای پی یا پس با اینول پیرویت یک مولکول که یک مولکول ای تی پی تولید شد. پی ای پی یا پس بینول پیرویت هم در کربن های دوم خود گروپ فسفید داره که گروپ فسفید رو به ای دی پی میده و ای تی پی رو تولید میکنه، سبب تولید ای تی پی میشه و بعد از او تبدیل میشه به پیرویت یا پیرویک اسید. یعنی در مرحله دوم در تعامل شماره دهم که است پیرویت یا پیرویک اسید تبدیل شدن دو مولکول و انرژی هم تولید شد. یعنی در دو قسمت که است در تعامل شماره هفتم ای تی پی تولید شد دو مولکول، در تعامل شماره دهم دو مولکول ای تی پی تولید شده. ولی اینجا در حقیقت گفته میتونم که در تمام مرحله گلایکولایزیس دو مولکول ای تی پی تولید میشه، از خاطر از اینکه دو مولکول ای تی پی دیگه که تولید میشه مجموعاً 4 مولکول ای تی پی تولید میشه، دو مولکولش در تعامل شماره اول و در تعامل شماره دوم که مصرف شده. یعنی یک مولکول ای تی پی که با گلوکوز یک جای شد، گلوکوز 6 فسفید را تولید کرد و یک مولکول دیگه با فرکتوز 6 فسفید یک جای شد، فرکتوز یک 6 بیس فسفید تولید کرد. محصول خالص این مرحله دو ای تی پی است، دو ای تی پی مصرف شد و دو ای تی پی خالص که به دست آمد و موجود است.